سلام رومی. صبح بخیر. خیر باشه. امروز از کدوم سمت بیدار شدی؟ میخوای با من صمیمی بشی؟ نه خیر، من خواستم بیشتر از این دیگه وقتمو هدر ندم و در ضمن دعوا کردن باهات فایده ای نداره. ها؟ به به دختر، عشقت اونقدر قوی نبوده. رومی، تو لازم نیست نگران من باشی، نگران خودت باش، چون تو جنگی که قراره به جنگی به انرژی زیادی نیاز داری. باشه؟ و از امروز دعوای من و تو تموم میشه. قبوله؟ دوست بشی؟ یالا دیگه. دختر خوب. پلن. دختر لوس. خانم تام عجیبیه. دخترها تا 2 روز دیگه میرن معسل. میخوای در مورد بیماری میگم و نگرانشون کنم؟ به خاطر رومی میگم. وقتی اون بفهمه از من بیشتر عصبانی میشه. هیچکی هیچی نمیفهمه تا وقتی تو به زبون نیاری. خدا همه چیو درست میکنه انشالله. نگران نباش. من واقعا شما رو درک نمی کنم.